به نام آن که ما را زندگی داد و آن پس مژده پایندگی داد. سلام و درود به شما دوستداران برنامه لبخند بزنید شما در شارجه هستید. امروز هم اومدم به یکی از اون مکانهایی سر بزنم و به شما معرفی کنم که بسیار در شهر شارجه پرطرفداره. یکی از مکانها و جاذبه های دیدنی این شهر قشنگ. اینجا بازار مرکزی شهر شارجه است که معروف به بازار آبیه. حالا چرا اینجا به بازار آبی شهرت داره؟ به خاطر اینه که نمای بیرونی این بازار تشکیل شده از کاشی‌های آبی خیلی زیاده. این بازار که دو تا ساختمون خیلی بزرگ داره توسط یک پل به همدیگه وصل شده. یعنی چی؟ یعنی شما که وقتی میاید اینجا به عنوان بازدید کننده نیازی نیست که از این بازار خارج بشید، فقط کافیه که از طریق این پل از این ساختمون به ساختمون بعدی برید. توی این بازار مغازه‌های خیلی زیادی وجود داره که شما و اعضای خانواده شما رو میتونه ساعت‌ها مشغول کنه و چه چیزی لذت بخشتر از این که توی یک ساختمون خیلی قشنگ خریدتون رو انجام بدید. این ساختمون یکی از ساختمون‌های بسیار زیبای این شهره که شما وقتی که به این منطقه یعنی تالاب خالد در قسمت ساحلی این تالاب میایید این ساختمون رو می‌بینید. حتما به این ساختمون بیایید. همینطور که گفتم این بازار بزرگ و بسیار مسحور کننده که معروف به بازار آبیه توی منطقه‌ای از شارجه قرار گرفته که دسترسی بهش خیلی راحته. این بازاریه که تشکیل شده از دو ساختمون یکسان و مشابه. دسترسی به این بازار برای همه شما خیلی راحته، چرا که اینجا پارکینگ های متعددی هم دور تا دور بازار قرار گرفته که شما میتونید ماشین هاتون رو به راحتی پارک کنید و به داخل بازار بیاید و با خیال راحت به خریداتون بپردازید. توی این بازار مغازه های متعددی رو خواهید دید. مغازه هایی که تشکیل شده از لباس های عربی، لباس های سنتی، جواهرات متفاوت و همینطور یک قسمت هایی رو میتونید سر بزنید که وسایل های دیگه‌ای که میدونم مورد نیاز شما هست پیدا میشه. توی این بازار به راحتی میتونید قیمت ها رو بشکنید. یعنی چی؟ یعنی اگر شما حوصله چونه زدن داشته باشید، این یکی از نکته های مثبت و جالب این بازاره که قیمت ها مختوم نیستن و شما با یکم چونه زدن میتونید قیمت ها رو تا یک حدی بشکنید و قدرت خرید اون کالا رو پیدا کنید. پس یادتون نره اینجا که اومدید میتونید قیمت ها رو یک تغییری بدید. حالا بریم سر بزنیم بعضی از این مغازه ها رو ببینیم و ببینیم چه چیزهایی تو این مغازه ها دارن. بازار بزرگ بیش از 600 مغازه وجود داره. اگر شما هم دوستدار لباس‌های عربی هستین و از اونایی هستین که دوست دارین این نوع لباس‌ها رو خریداری کنید، چه برای خودتون چه برای سوغاتی برای عزیزانتون، میتونید این بازار رو حتما بیایید و به اکثر مغازه‌هاش سر بزنید. من الان اومدم توی یکی از اون مغازه‌هایی که لباس‌های عربی و ماکسی‌های عربی خیلی زیاد و زیبایی داره که دوست دارم به شما نشون بدم. یکی از اون مغازه‌ای که سر راه هم به چشمم خورد و دوست داشتم حتما بیام سر بزنم این مغازه اتکلان فروشی بود، چون من خودم عاشق عطر اتکلانم. پس میتونم بگم برای اونایی که مثل من بوی خوش رو دوست دارن میتونن به این مغازه توی این بازار قشنگ سر بزنن. اینجا اتکلان‌هایی با برندهای متفاوتی وجود داره، اتکلان‌هایی که ماندگاری بسیار خوبی هست براشون.
و همینطور میتونم بهتون بگم که توی این بازار هر چیزی که شما دوست دارید میتونید پیدا کنید. من فقط اینجا به شما اتکلان یا لباس رو معرفی نکردم. اینجا چیزهایی داره که شما برای خودتون یا کسایی که دوستشون دارین میتونید تهیه کنید. حالا بریم به مغازه‌های دیگه این بازارم سر بزنیم ببینیم چه چیزهای دیگه‌ای میتونیم توی این بازار پیدا کنیم. شما به شهر شارجه سفر کردین یا در امارات متحده عربی دارید زندگی می کنید، پس حتما باید بازار بزرگ و مرکزی شارجه یکی از اون مقصدهایی باشه برای شمایی که دوست داره خرید کردن هستید. توی این بازار بزرگ مغازه‌های زیادی وجود داره که مانتوهای عربی رو به معرض نمایش گذاشته. مانتوهای عربی پوشش اصلی و پوشش نمادین زنهای عرب از قدیم تا به الان بوده. این مانتوهای زیبا نه فقط زنهای عرب رو به خودش مجذوب کرده، بلکه ملیت‌های دیگه هم دوست دارن این مانتو رو حتی برای یک بار هم که شده بخرن و بپوشن و اونو امتحان کنن. پس اگر اومدین توی این بازار میتونید به این مغازه‌ها سر بزنید و مانتوی زیبا، چون که اینجا مانتوهای بسیار زیادی با دیزاین‌های زیادی وجود داره، میتونید بیایید و یکی از اونهایی که مورد پسندتون هست انتخاب کنید و چه برای خودتون و چه برای کسایی که دوستش دارین. خب بریم حالا به مغازه‌های دیگه سر بزنیم. به جز مغازه‌های لباس، کیف و کفش که توی این بازار زیاد هستن، توی این راهروی طولانی بازار شما مغازه‌های کوچکی رو می‌بینید که در وسط راهرو واقع شدن و چیزهای مختلفی رو به فروش می‌ذارن. مثلا اینجایی که من اومدم ایستادم یک مغازه بسیار کوچیکه که نقره‌جات رو به معرض نمایش گذاشته. نقره‌جاتی که طرح ایتالیا و ترکیه هستن. اونایی که علاقه‌مند به نقره‌جات هستن و دوست دارن این زیورآلات رو تهیه کنن، میتونن به این مغازه‌هایی که در وسط این راهرو ساختمون بازار واقع شده سر بزنن و اون چیزی که دوست دارن رو تهیه کنن. طبقه همکف از ساختمون این بازار رو که سر زدیم دیدیم که پر از مغازه‌های پوشاک، کیف و کفش، عطر و اتکلان و بدلیجات برای شما عزیزان بود. اما بعضی از افراد دوست دارن بیان توی این بازار و چیزی رو خریداری کنن که علاوه بر اینکه خونه هاشون رو مزین میکنه، یک ماندگاری طولانی تری هم براشون داشته باشه. پس اون افراد میتونن به طبقه اول این ساختمون بیان و از این مغازه ها دیدن کنن. مغازه هایی که گلیم، قالی و قالیچه های زیادی با طرح‌های هنری و متفاوتی دارن. پس اگر علاقه‌مند به خرید قالی و قالیچه و یا گلیم هستید، طبقه اول این ساختمون از بازار رو فراموش نکنید و حتما بیایید و سر بزنید. طریق همون پلی که بهتون گفتم این دوتا ساختمون از بازار رو به هم دیگه متصل میکنن. از اون ساختمون بازار اومدم به این ساختمون از بازار. اینم بهتون بگم که مسیری که از اون پل رد میشید اصلا کسل کننده نیست، چرا که مغازه های زیادی اونجا هست که میتونید بهش سر بزنید و سرگرم بشید. خب این ساختمون از بازار به ساختمون پرزرق و برق بازار مرکزی شارجه شهرت داره، چرا که اینجا پر از مغازه های طلافروشیه. اینجا طرفدارای خاص خودشو داره و علاقه‌مندهای زیادی به این بازار سر میزنن. توی این بازار شما میتونید با خیال راحت اون طلایی که مورد پسندتون هست و بهش علاقه دارید و خریداری کنید بدون اینکه دلهره‌ای داشته باشید.
پس این بازار یک بازار بسیار خوبه برای اون کسایی که دوست دارن هر از گاهی بیان و یه تیکه طلا برای خودشون تهیه کنن. خب توی این بازار مغازه‌های طلای خیلی زیادی وجود داره که وقتی من اومدم توی این مغازه دیدم هم طلاهای با دیزاین‌های سنتی دارن و همینطور طلاهایی با دیزاین‌های مدرن و امروزی که مثل برندها هستن. پس اگر شما علاقه‌مند به خرید کردن طلا هستین، برای شما فرقی نمی‌کنه که توی کدوم یک از این مغازه‌ها سر بزنید، چرا که توی تمام این مغازه‌ها هم دیزاین‌هایی با طراحی‌های مدرن دارن، هم دیزاین‌هایی با طراحی‌های سنتی. پس حتما بیایید و این طرح‌های زیبا رو مشاهده کنید و اون چیزی که خودتون دوست دارید و میپسندید رو انتخاب کنید. اینجایی که من نشستم یکی از اون کافتریاهایی هست که توی این بازار بزرگ وجود داره. توی این بازار قسمت‌های مختلفی وجود داره که شما میتونید برای خودتون و فرزندانتون خوراکی تهیه کنید. اما اینجا یکی از اون کافتریاهایی هست که شما میتونید بجز خوراکی اسنک‌های مختلف دیگه و نوشیدنی‌های متنوعی رو برای خودتون تهیه کنید و بشینید و یکم لذت ببرید و حتی اگر خسته شدید از بازدید کردن از این بازار بزرگ یکم اینجا بشینید و برای خودتون استراحت کنید. تا حالا به نقش روی پول‌هایی که برای خرید استفاده می‌کنید دقت کردید؟ مثلا نقش روی این 5 درهمی. ببینید دقیقاً بازار مرکزی شارجه رو روی این 5 درهمی هک کردن. برای همینه که شما باید حتماً به این بازار سر بزنید. اینجا قسمت بیرونی بازار مرکزی شارجه است، همون جایی که شما میتونید به راحتی جای پارک برای ماشین هاتون پیدا کنید. این بازار بی‌نظیر یک طراحی منحصر به فرد داره که طراحی اون بر عهده معمار بریتانیایی و همکارانش، اما با راهنمایی پیشنهادات شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی حاکم شارجه بوده. ساختن این بازار در سال 1978 به پایان رسید و یک همچین بازار پربازدید و منحصر به فردی رو برای بازدید کننده ها به جا گذاشته. ساعت بازدید از این بازار همه روزه از ساعت 9 صبح تا 11 شبه و شما میتونید توی این ساعت بیاید و خریدهاتون رو انجام بدید. این بازار در منطقه ساحلی تالاب خالد واقع شده، یک منطقه بسیار بی‌نظیره. حالا میرم جلوتر بهتون میگم چرا این منطقه بی‌نظیره. بازار درهای ورودی و خروجی زیادی داره. از یکی از اون درها که اومدم بیرون به این قسمت رسیدم، قسمتی که در محوطه بیرونی بازار بود و یک قسمت بسیار جالب و بسیار قشنگ، جایی که شما وقتی خریدتون رو تموم کردید و دوست دارید به همراه خانواده یا دوستانتون یک اسنکی بخورید یا یک چای بنوشید، میتونید به این قسمت بیایید و بشینید. همین که از هوای تازه و آزاد اینجا لذت میبرید، هم از فضای سبز و همینطور از دریاچه خیلی قشنگی که اینجا واقع شده. اینجا قسمت ساحلی تالاب خالده که شما میتونید بیایید و اینجا هم این که ریلکس کنید، هم این که به همراه خانواده‌تون از یک عصر دلانگیز یا از یک غروب خیلی قشنگ توی این قسمت لذت ببرید. بازار مرکزی شارجه یک تجربه اصیل خاورمیانه برای من بود. قطعاً هم برای شما همینطور خواهد بود. توی این بازار هر چیزی رو ما میتونستیم برای خودمون پیدا کنیم. در اصل این بازار یک بازار پرعکسه. یعنی چی؟ یعنی اینکه چیزهایی رو میبینید اینجا و عکسهایی رو میتونید برای خودتون بگیرید که شاید جای دیگه، چه در شهر شارجه و یا در کل امارات متحده عربی، نتونید تجربهش کنید. این بازار یک مساحت 80,000 متر مربعی داره که یک بازار بسیار کامل رو تشکیل داده. من که خیلی لذت بردم از سر زدن به این بازار و قسمت‌های مختلفش و دیدن هنرهای دست و اصیل عربی که توی این بازار وجود داشت. به شما هم پیشنهاد میدم که حتما به این بازار بیایید. ممنون که تا اینجای برنامه با من همراه بودید و منتظر من باشید با برنامه بعدی لبخند بزنید شما در شارجه هستید. من شما رو به خدای بزرگ میسپارم. مراقب خودتون باشید. خدا نگهدارتون.